درود بی پایان به ایران، درود بی پایان به همه شما دوستان عزیزی که بیننده این برنامه هستین. امروز پنجشنبه 28 فروردین 2584 شاهنشاهی قریشی و 17 اپریل 2025 میلادی هست که این برنامه رو تقدیمتون میکنم. گزارش اپوزیتی 52 است. بیشتر راجع به همونجوری که در تیتر برنامه دیدین فرجام مذاکرات، عاقبت این مذاکرات چی میشه؟ مذاکرات تاریخی که بین دولت ایالات متحده به رهبری دونالد ترامپ و جمهوری اسلامی به رهبری علی خامنه ای داره در جریان هست، برخلاف خواسته علی خامنه ای جمهوری اسلامی که دائما در حال فرار از این مذاکرات بودن و میگفتن که ما خوشبین نیستیم و نمیخوایم مثلا اگر مذاکره کنیم با این دولت مذاکره نمیکنیم. دیدیم که همه مجبور شدن که بیان و مذاکره بکنن و الان هم حالا تفسیرهای مختلفی جنگ روانی دوربر این مذاکرات داره اتفاق میفته. یادتون باشه که قبلا مذاکراتی که به صورت غیر مستقیم بود قبلا، یعنی میخوام بگم فرق مستقیم و غیر مستقیم شه. مذاکرات قبلی همیشه مثلا آژانس انرژی اتمی داشته مذاکره میکرد، رئیس اتحادیه اروپا داشت میرفت با علی لاریجانی دست میداد، یا اون خانم اشتون یادتونه دائما با سعید جلیلی اینا جلسه میذاشتن و قبلش رئیس قبلی اتحادیه اروپا و بعد از خانم اشتون رئیس بعدی اتحادیه اروپا. دائما رئیس اتحادیه اروپا درگیر بود تو این مذاکرات. آمریکایی هم کنار قضیه بودن، یعنی اونجا که شد 5+1 که به اصطلاح اومدن اون برجام رو توش بهش رسیدن، آمریکایی‌ها یک گوشه داستان بودن، اونو بهش میگن غیر مستقیم. ولی اینجا ترامپ اومد همه این جریان دور زد، یعنی کل ترامپ که میگه منظورم دولت ترامپ و این تشکیلات جدیدی که بر آمریکا الان دارن حکومت میکنن اومدن سازمان انرژی هسته‌ای و اینا رو همه رو گذاشتن کنار و اتحادیه اروپا همه رو گذاشتن، همه رو دور زدن و مستقیم خود آمریکا یک نماینده فرستاد با نماینده جمهوری اسلامی که نماینده جمهوری اسلامی هم وزیر خارجه جمهوری اسلامی در بالاترین سطحی که میشد از نظر دیپلماتیک، یعنی دیگه مثلا رئیس شورای عالی امنیت و اینام نیست، نه، وزیر خارجه مستقیم. اینو بهش میگم مستقیم. فرق مستقیم و غیر مستقیم اینه که حالا جمهوری اسلامی سعی میکنه با کلمات بازی کنه، میگه نه اینم غیر مستقیم و اینم عمان اونجا مثلا واسطه است و از این حرفا دیگه، از این حرفای واقعا چرت و پرت. نه، این مذاکرات مستقیم هست و تفاوتش هم این هستش که مذاکرات قبلی اگه یادتون باشه مثلا از سال 2011-12 شروع شد تا سال 2018، مثلا از قبلش البته شروع شد، از مثلا سال 2005-2006 شروع شده بود اصلش، زمانی که روحانی تو شورای امنیت ملی و اینا بود. از اون موقع مذاکرات در جریان بود تا مثلا بعد 10-15 سال به یه توافق نیمبند رسیدن. ولی این مذاکرات تفاوت داره با اون مذاکرات قبلی و تفاوتش این هستش که قرار به نتیجه خیلی سریعتر برسن، یعنی ظرف چند ماه باید به نتیجه برسن و با تمام راهایی که سعی کرد علی خامنه ای فرار کنه از این مذاکرات، هر باقلی شامول تیبازی در آورد که نتونه گردن نذاره به این مذاکرات. یا حالا الان مثلا با بازی و کلمات میگن نه اینم غیر مستقیمه، نه ایزان این مستقیمه. مذاکرات نماینده آمریکا با نماینده جمهوری اسلامی دارن مستقیما صحبت میکنن و باید به نتیجه برسن. حالا میگم تحلیلگران زیادی دارن این وسط صحبت میکنن، میان حرف میزنن و برای من خیلی جالب آدمایی که میان اظهار نظر میکنن که آقای الان مثلا آخوندا سر ترامپ و کلا میذارن. من به شمای مخاطب دارم میگم شما یه نگاهی به وضعیت زندگی این تحلیلگران بندازین، ببینید که اینا خودشون کجای کارن، ببینید چقدر تحلیل‌های قبلیشون درست از آب در اومده، ببینید تا حالا چجوری اصلا به این موقعیتی که الان رسیدن، چجوری تو این رسانه ها جا پیدا کردن. اینو مقایسه بکنین با ترامپی که اولین حضورش در عرصه سیاست تو کاخ سفید ریاست جمهوری آمریکا بود، یعنی بالاترین مقام سیاسی که میشه در دنیا به دست آورد و طرف در اولین حضورش در عرصه سیاست داشته. پس یه آدمیه که پلن میکنه، برنامه میریزه برای کاراش
و میدونه داره چی کار میکنه. نماینده هم که انتخاب کرده رو هوا اشتباهی انتخاب نکرد، اینا کار شده، از ماها قبل از انتخاب شدنش رو این چیزا کار شده و برنامه هست براش. من شخصا نگران این که کلا سر تیم ترامپ بره نیست. هر اتفاقی که بیفته برنامه ریزی شده است و شاید حتی اتفاقاتی که در آینده قراره بیفته از قبل پلن شده بوده و قراره طبق اون برنامه ده. به نظر من تا الان طبق برنامه جلو رفته و خب مسلما طرف مقابل که جمهوری اسلامی هست و جمهوری اسلامی یادتون باشه سرمایه دیپ استیت هست، همون دولت سایه‌ای که در حقیقت جنگ اصلیه این ترامپ و کل این دولت جدید آمریکایی که متفاوت است از دولت‌های قبلی. جنگ اصلیشون در حقیقت جنگ اصلی بین این دولت و دولت پنهان است، دولت سایه، که این جنگ قدیمی هست، خیلی قدیمی این جنگ. تمام این بسیاری رئیس جمهورایی که کشته شدن یا خلع شدن مثل نیکسون یه دفعه استیضاح شدن، یه شبه گفتن بعد بیای کنار، اومد از ریاست جمهوری کناری گیری کرد. اینا همه در راستای همون جنگ با دولت در سایه بود، ولی این بار خیلی حساب شده تر. اصلا خود انتخاب شدن دونالد ترامپ هم در دور اول هم در دو دوره بعدش که میشه دومین ترمش که الان هست، اینا برخلاف جریانیه که همیشه در آمریکا در جریان بود. یعنی تمام رسانه ها داشتن بهش حمله میکردن من رئیس جمهور شد. بنابراین خود انتخاب شدن ترامپ یعنی خود رفتن ترامپ به کاخ سفید خودش یه پیروزی اول هست و نشون میده که این پلن‌ها برنامه‌ریزی‌هاشون درست بوده. افرادی که الان دورش هستن از رابرت کندی تا ایلان ماسک و بسیاری از آدمای دیگه که هستن، رئیس تمام دستگاه امنیتیشون خانم تولسی گابرد، رئیس FBI، رئیس پنتاگون، وزیر دفاع یا وزیر جنگ که آقای پیت هگست باشه، اینا همه برخلاف اون روندی که همیشه در آمریکا در جریان بوده. برای این به نظر من بیشتر پیروزی میبینم در این روند. و برای اینکه بهتون بگم که چقدر این جنگ با دولت در سایه جدی هست، ببینید مثلا پنتاگون، خب زیاد شنیدین که اسلحه سازا دارن دنیا رو کنترل میکنن. بزرگترین مشتری اسلحه سازا خود دولت آمریکاست، پنتاگون هست. سالی 1 تریلیون دلار بودجه پنتاگون هست و برای همین هم هستش که مهمه که کی وزیر دفاع هست، کی ریاست این پنتاگون رو به عهده داره و چقدر هم حمله کردن به همین پیت هگست در چند هفته گذشته. ناموفق بود. یعنی این همه پیروزی هست. یعنی تمام این حملاتی که رسانه ها سعی کردن بکنن پاپوش درست کنن، این همه شکست خورد. خب این همه پیروزی دولت ترامپ یا این تشکیلاتی هستن که دارن با دولت در سایه می جنگن. ولی در کنار اون ما وزارت دفاع، وزارت بهداشت داریم در آمریکا که اسمش هست HSS Health System HHS که الان آقای رابرت کندی در حقیقت هم وزارت بهداشت آمریکاست که آقای رابرت کندی الان داره بهش مدیریت میکنه، وزیر وزارت بهداشت هست و اونجا 3 تریلیون دلار در سال پول خرج میشه. 3 تریلیون دلار در سال اونجا داره پول خرج میشه و این پول خرج شرکت‌های بیمه میشه. ببینید مثلا قیمت دارو در آمریکا چند برابر حتی همین کانادایی که بغل دست آمریکاست. چرا اینجوریه؟ برای اینکه شما مجبور بشی بری بیمه بگیری. بعد از یه مدتی هم خب مثلا کسایی که شغل خیلی خوبی ندارن نمیتونن، انقدر هزینه بیمه ها زیاده که نمیتونن به اصطلاح هزینه‌شو پرداخت کنن و یه دری باز میشه به اسم دولت و کمک دولتی، اعانه دولتی. مجبور میشه بری از دولت بیمه دولتی. این دولت در حقیقت میاد تقبل میکنه بیمه شما رو به عنوان قشر کم درآمد و این بیمه شما یعنی میره دست دولت. شما دیگه پولی نمیدید، دولت هزینه بیمه شما رو میده و اون داروهایی که چند برابر قیمت داره فروخته میشه و بیشتر مردم آمریکا هم دارن اون داروها رو مصرف میکنن. داروی مثل داروی فشار خون، داروی کلسترول، قند، اینجور داروهاست که گفتش رابرت کندی هم که همه کرونیک دیزیز دارن، یعنی بیماری های مزمن دارن. فشار خون تا آخر عمر بعد قرص فشار خون میخورن، تا آخر عمر بعد قرص
چربی خون و نمیدونم قند و اینجور چیزا بخورن و اینها گرون هست. نمیتونی پولشو بدی بیمه بدی، بیمه هر پول نمیتونی پولشو بدی، دولت تقبل میکنه. دولت از کجا میده؟ باز دو مرتبه از بودجه از جیب مردم برمی‌داره دیگه، از اون بودجه که قرار خرج مردم بشه، از اون بودجه خرج به اصطلاح پرداخت این بیمه ها میشه و اینجوریه که 3 تریلیون دلار در سال وزارت بهداشت آمریکا داره پول خرج میکنه و مردم آمریکا مریض‌ترین مردم دنیا هستن. از نظر سلامتیشون از همه مردم دنیا پایین‌تر است به خاطر داروها و مواد خوراکی که درش موادی هستش که استفاده میشه که مردم مریض میکنه از بچه‌ها و اینها بعد جلوش گرفته بشه. یعنی میخوام بگم که این جنگ با دولت، هر جا که پول هست دولت در سایه هم هست، هر چقدر پول بیشتر است دولت در سایه دست قدرتمندتری داره و از طریق همین کمپانی ها و کورپوریشن ها هست. خلاصه این جنگ یعنی میخوام بگم در جریان هست و الان هم به اصطلاح آقای رابرت کندی داره جلوی خیلی از 10,000 نفر رو اخراج کردن از وزارت بهداشت. 10,000 نفر از یه وزارتخونه خیلی زیاد هست. یعنی مثلا وزارتخونه‌ای که در ایران هست به ندرت مثلا یکیشون 10,000 تا کارمند داره حتی و شما فکر کن فقط در وزارت بهداشت 10,000 نفر رو اخراج کردن. یعنی ببینید چقدر این وزارتخونه عریض و طویل بزرگ هستش که 10,000 تاش اخراج شده و هنوز این وزارتخونه داره کارش رو ادامه میده و احتمالاً یه 10,000 تا دیگه هم اخراج بشن چون تعدادی که کارمندان این وزارتخونه خیلی بیشتر از این حرف هست. به هر حال یعنی میخوام بگم این جنگ، دلیل اینکه این مثال ها رو دارم میارم میخوام بدونید که این جنگ با دولت در سایه یک جنگ جدی است و جنگ اصلی هست و موضوع جمهوری اسلامی مهمترین موضوع سیاست خارجی آمریکا هست، بوده و هست، چون دشمن یک کشور در دنیا رسما میگه ما دشمن آمریکایی و اون جمهوری اسلامی هست. حتی مثلا کره شمالی همچین حرفی نمیزنه، چین همچین حرفی نمیزنه، روسیه همچین حرفی نمیزنه، فقط جمهوری اسلامیه که داره میگه ما دشمن آمریکا هستیم، پرچم آمریکا رو میسوزونه و حالا این بعد مسئلهش حل بشه. و این دشمنی یک دشمنی ساختگی و پوشالی است و پنهانی زیر اون رابطه‌ای هست بین همون دولت در سایه و جمهوری اسلامی برای اینکه جمهوری اسلامی سر قدرت نگه دارن. اگر می‌بینید آخوندها تا الان تو این 46 سال یه مش آخوند بی سواد نادون و خرافاتی تونستن 46 ساله روی یه همچین کشور به این مهمی تسلط داشته باشن و بمونن و مردم ایران هم پس اینا بر نیومدن این همه ساله به خاطر اینکه بهشون کمک شده، کمک‌های زیادی شده که دیگه تو همین 4-5 سال اخیر خیلی واضح‌تر و واضح‌تر شده این کمک‌هایی که می‌شده. دیگه امروز مردم ایران میدونن که آخوندها رو کی سر کار گذاشته. انقلاب 57 یه شو بود برای اینکه شما باور کنین که آره یه سری انقلابیون اومدن و حکومت شاه گذاشتن کنار رو مثلا آخوندها رو انتخاب کردن. هیچ کس آدم دیگه هم نبود تو ایران، این آخوند خمینی دیوونه رو انتخاب کردن گذاشتن سر کار و بعدم این همه جنایت کردن، مردم هم پس اینا بر نیومدن. یکی از دلایلی که این دولت پنهان تونست موفق باشه این بود که مردم ایران اکثریتشون رو میگم رابطهشون با ایران قطع شده بود. یعنی شما نگاه کنید نیروهای به اصطلاح سیاسی در همون 57 تا نگاه کنید که هنوز هم باقی موندن، اونایی که اون موقع جوان بودن الان شدن پیرمرد پیرزنه 60-70 ساله و هنوز هم تو همون تفکراتن، هنوز هم فکر میکنن اگر مثلا یک شاهنشاهی در تاریخ ایران رو بگن کارش خوب بوده یعنی دارن از محمد رضا شاه طرفداری میکنن و اینها رو برابر هم دیگه میذارن و فردوسی رو نجات پرست میدونن و سعی میکنن اینجور تفکرات رو ترویج بدن و اینها اصل این فکرها از تو تینک تانک های آمریکایی اومده بیرون. از اینجا حتی میتونم بهتون بگم که خوراک داده شده به کشورهای بلوک شرق و از اونجا 2 مرتبه از به اسم تفکرات چپی و اینجور چیزا وارد شده در بین به اصطلاح فعالین سیاسی اون زمان و هنوز مونده، یعنی هنوز باقی مونده، اما نسل جدید ما اینا رو رد کرده و گوش نمیکنه، گوشش بدهکار به این حرفا نیست و الان مردم به طرف فرهنگ ایران اومدن. این برگه برنده مردم ایرانی. خواستم بگم بدونید که قدرت مردم الان کجاست.
روی همین ایرانگرایی هستش که و ایرانگرایی با ملیگرایی که در اروپا هست فرق داره، با نشنالیزمی که در اروپا هست تفاوت داره. قبلا راجبش صحبت کردم. ایرانگرایی ربطی به نژاد نداره، صحبت از یک فرهنگ بسیار زیبایی که دوستی و محبت رو ترویج میده و نمادهای خیلی به قولی اون چیزهایی که براش مهمه و دنبالش میره دوستی و محبت هست، عشق و علاقه هست، بخشندگی هست، همون چیزهایی که در ایرانی هست و اینی که همه انسان ها با هم برابرن و اون چیزی که انسان ها رو میتونه رشد بده همون فرهنگ و دانششون هست. این در تاریخ ایران جاری هست، نمیشه پاکش کرد. تو تمام شاهنامه از اول تا آخرش همش راجع به خرد داره صحبت میشه. بگذاریم بریم به سراغ فرجام مذاکرات. یه ذره طولانی شد. من چند تا تیکه از صحبت‌های ترامپ رو انتخاب کردم که راجع به ایران بوده. در ضمنم بهتون میگم که ترامپ سعی میکنه تا اونجا که ممکنه راجع به ایران و این مذاکرات حرفی نزنه. خیلی به زور اگه خبرنگاری ازش میپرسه پاسخ کوتاه، در کوتاه‌ترین شکل ممکن پاسخ میده. به نظر من برای این هستش که هرچی کمتر راجع بهش حرف بزنه، طرف مقابل که همون دولت سایه باشه کمتر از برنامه ترامپ با خبر میشه و میتونه از اون ور بره یه راههای دیگه پیدا بکنه برای اینکه این برنامه رو خراب بکنه. برای همین سعی میکنه تا حتی امکان کم صحبت بکنه و بهترین منبع هم فعلا صحبت‌های خود ترامپ هست. همه این تحلیلگران رو بذاریم کنار، ببینیم خود این آقای ترامپ چی میگه راجبه، چون طرف اصلی مذاکرات اونور هست و این اصلا خواست از اول که با جمهوری اسلامی مذاکره بکنه. یادتون باشه اون نامه‌ای که فرستاد به خامنه‌ای خب یک کار و گفت علنی کرد، یعنی نامه یواشکی نبود مثل اوباما و اینا که بعدن مثلا خود خامنه‌ای بیاد بگه. نه، نامه رو فرستاد و گفت من نامه فرستادم و متنش هم منتشر کردن و خلاصه جمهوری اسلامی رو در عمل انجام شده قرار دادن و مذاکرات مستقیم در جریان است. حالا میشنویم یه تیکه از صحبتایی که ترامپ 3 روز پیش با رئیس جمهور السالوادور دیدار داشت. پسر جوونی است، آقای نایب بوکلی، و خلاصه تمام این کسایی هم که در آمریکا دستگیر میکنن میفرستن به السالوادور و اونجا در زندانهایی در السالوادور نگهشون میدن. این به اصطلاح مهاجران غیرقانونی که اونایشون که عضو MS-13 هستن یا جزء گنگ های خطرناک، باندهای مافیایی خطرناک هستن و جنایتکار هستن، اونا رو بلافاصله دستگیر میکنن و اخراج میکنن از آمریکا و میفرستن به السالوادور و اونجا هم زندان‌های درست شده میفرستنش اون زندان. رئیس جمهور السالوادور اومده بود به کاخ سفید دیدار دونالد ترامپ 3 روز پیش و اونجا یه دیدار مثلا 50 دقیقه 45 دقیقه 50 دقیقه طول کشید، نه 40 دقیقه بودن طول کشید اون دیدارشون، یعنی بر اساس اون ویدیویی که منتشر شد میگم، و 40 دقیقه توی میدیا، یعنی با خبرنگاران. حالا اینکه اون بر رفتن شب هم صحبت کردن نمیدونم، حتما صحبت های پشت درهای بسته داشتم. اون چیزی که جلوی رسانه ها و دوربین های تلویزیونی بود 40 دقیقه بود و 2-3 بخشش هم راجع به ایران صحبت شد که اون تیکار با هم میذاریم گوش میدیم. اما اواخر این دیدار مثلا دقیقه 36 به بعدشه، با هم ببینیم. اول گوش بدیم این دوستا تیکه رو و بعد ببینیم که چی گفتن و چه جوری میشه مثلا این تفسیر کرد. You said yesterday that you're making a decision on Iran very quickly. What do you mean by that? Is that a decision to strike Iran? They have to solve their problem very quickly. Iran wants to deal with us, but they don't know how. They really don't know how. We had a meeting with them on Saturday. We have another meeting scheduled next Saturday. I said, that's a long time. You know, that's a long time. So I think they might be tapping us along. But Iran has to get rid of the concept of a nuclear weapon. They cannot have a nuclear weapon. He can't have a nuclear weapon. Nobody can have. We can't have anybody having nuclear weapons. You know, we can't have nuclear weapons. And I think they're tapping us along because we're so used to dealing with stupid people in this country. You said yes. خب اوکی. 2 تا نکته مهم داشته که این که گفتش که اینا میخوان مذاکره کنن نمیدونن چطوری.
به خاطر اینکه یه گوششون به گوش دیپ استیت هست، اونا دارن بهشون میگن چیکار کنین و ترامپ هم میخواد جداشون بکنه از اونا و بگیم با خود من مذاکره بکنین، فقط شما نمیتونین به بمب هسته‌ای برسین. اوکی. و اونا این روز شنبه مذاکره داشتن. این دیدار فکر کنم دوشنبه است، این دیدار که در کاخ سفید انجام شد بین رئیس جمهور السالوادور و ترامپ، و دوشنبه ترامپ داره این حرفا رو میزنه و گفتش که دیدار بعدی رو گذاشتن برای شنبه بعد، یعنی همین 2 روز دیگه، که گفتش که این وقت طولانی هست. یعنی چی؟ یعنی ترامپ میخواد به سرعت به نتیجه برسه. در اون اظهار نظرهای قبلیش راجع به این مذاکرات برگشت گفتش که ما ظرف 3-4 هفته بعد به نتیجه برسیم. یعنی تفاوت این مذاکره با مذاکراتی که قبلا بین آمریکا و ایران مثلا در جریان بود این هستش که اونا مذاکره برای مذاکره بود، همینجوری وقت تلف میشد، سالها گذشت، ای تحریم بذار تحریم بردار، از این مسخره بازی‌ها. نمیدونم JCP آژانس انرژی اتمی نماینده بفرسته نگاه کنن، اونو گزارش بدن. خلاص یک پروسه طولانی. حالا این همه اینا رو دور زده گذاشته کنار، میگن آقا خودمون با خودتون مذاکره میکنیم و شما سلاح هسته‌ای هم نمیتونید داشته باشین. و راستی آزمایش هم خیلی ساده است، ما نماینده میفرستیم نگاه میکنن و میفهمیم، لازم هم نیست جلوی دوربین تلویزیونی باشه و اصلا داریم میبینیم، ما ماهواره داریم اونجا بالا داریم میبینیم شما دارین چیکار میکنید. برنامه تمام این به اصطلاح بیس های آزمایش های هسته‌ایتون رو باید کنسل، باید ببندین درشون، نبندین هم این بمبارونتون میکنیم. خیلی ساده، به همین محکمی میگه و این آخوندان فهمیدن که این شوخی نداره باشون. و از طرفی حالا صحبت میکنیم که اگر به اون طرف بره، به طرف جنگ و اینجور چیزا بره، خب قطعا که آخوندها به شکل خیلی وحشتناکی از ایران میرن. حالا به غیر از اینکه برای مردم ایران هزینه داره، برای خود اون آخوندها و ایادی و دور و بریشون هم هزینه بسیار سنگینی خواهد داشت و اونا هم نمیخوان دیگه یه اینقدر هم خرد تو کلشون باشه، میفهمن که این کار یعنی به خاطر خودشون نه به خاطر ایران و مردم ایران، میفهمن که خودشون اولین قربانیان این جنگ خواهد بود. حالا این قسمتش رو بذاریم کنار. بنابراین 2 تا تیکه مهمش این بود که گفتش که حتی یه هفته دیگه لانگ ترم وقت زیادی هست، پس یعنی قراره زودتر به نتیجه برسیم. و اینکه گفتش که اینا نمیدونن چجوری میخوان مذاکره کنن ولی نمیدونن چجوری، این هم یعنی که دارن به یه جای دیگه گوش میدن. به نظر من منظورش این هست. و حالا قسمت بعدی صحبتاشو که انتخاب کردم با هم بشنویم. Having nuclear weapons, you know, you can't have nuclear weapons, and I think they're tapping us along because we're so used to dealing with stupid people in this country. And I had Iran perfect. You had no attacks. You would have never had October 7th in Israel, the attack by Hamas, because Iran was broke. They were stone cold broke when I was president, and I don't want to do it. I want them to be a rich, great nation. The only thing is, one thing, simple. It's really simple. They can't have a nuclear weapon. And they got to go fast because they're fairly close to having one. And they're not going to have one. And if we have to do something very harsh, we'll do it. And I'm not doing it for us. I'm doing it for the world. And these are radicalized. گفتش که تو اون دوره‌ای که من رئیس جمهور بودم اینا ورشکسته بودن و داشتن درست رفتار میکردن. حتی بعد از اینکه قاسم سلیمانی رو فرستادن اون دنیا، بعد از اونم جمهوری اسلامی خیلی دست به اعصاب با آمریکا اومد جلو که بعدن گفتش حتی زمانی که اینا خواستن اون موشک‌ها رو بزنن بین الاسد، خودشون زنگ زدن جلو گفتن که ما قراره موشک بزنن، برای همین اونجا رو تخلیه کرده بودن فقط برای اینکه تو افکار عمومی ایران بگن که ما یه مثلا جوابی دادیم، ولی یک حمله کاملا بی اثر بود و نمایشی بود. مثل همه کارهای جمهوری اسلامی نمایشی شعارگونه بود حرکتشون، مثل همین پرچم سوزوندن ها، مثل همین کارهایی که میکنن. به هر حال گفتش که اینا سلاح هسته‌ای نمیتونن داشته باشن، وقت زیادی نداریم و اگر توی مذاکرات هم به نتیجه نرسیم خیلی رفتار هارشی خواهیم داشت، خیلی رفتار خشنی ما خواهیم داشت که نمیخوایم داشته باشیم. گفتش که ما میخوایم ایران یه کشور قدرتمند بشه، پیشرفته یعنی قوی باشه و فقط نمیتونه سلاح هسته‌ای داشته باشه. اینی که ما میخوایم ایران پیشرفته باشه و قوی باشه
یعنی که روابط ایران و آمریکا باید روابط دوستانه باشه. در سایه این دوستی بله میشه پیشرفتم کرد، میشه روابط تجاری آزاد داشت. خب این به ضرر آخوندهاست. یعنی آخوندها هویتشون، دلیل بودنشون در قدرت تو ایران به خاطر همین جنگ و دشمنیه و زیر همین سایه جنگ و دشمنی که تمام اون ویژه خاری ها و فساد ها به وجود میاد. اینی که تحریم هست، یک کسایی این تحریم رو دور میزنن و به ثروت های افسانه‌ای دست پیدا میکنن و همینجور در منطقه آشوب میکنن با اون پول ها. همه گروه های تروریستی که کل این منطقه خاورمیانه و جاهای دیگه درست شده یه جوری وصل به جمهوری اسلامی، یعنی نابودی جمهوری اسلامی برابر است با نابودی تروریسم در کل این منطقه خاورمیانه و این خیلی مسئله مهمی است. یعنی بودجه های به اصطلاح وزارت دفاع تمام کشورهای اروپایی و آمریکایی به شدت میاد پایین و این به ضرر کمپانی اسلحه سازی است و در ضمن هرج و مرج که از این منطقه پاک بشه، اون موقع کمپانیای نفتی هم نمیتونن به این راحتی برن تو و قراردادهای یک طرفه ببندن. یعنی به ضرر همون دیپ استیت یا دولت در سایه است. برای همینه که هر جوری است و هر چنگ دندونی میخوان جمهوری اسلامی نگه دارن و از اون طرف هم ترامپ هر جوری است ما جمهوری اسلامی رو حل کنه، از بین ببرتش، نه با جنگ، نه با اینکه بره بمب بندازه سرشون، نه از همین طریق یه سفارت آمریکا رو تو ایران باز بکنن بسیاری از مسائل حل میشه. دیگه نمیتونن یه کارگر رو دستگیر بکنن و بگن که این با دولت متخاصم در تماس بوده، یه معلم رو دستگیر بکنن بگن این چرا مثلا تلفنی با فلان دولت با فلان رسانه آمریکایی مصاحبه کردین، جاسوس آمریکاست. از این کارا دیگه نمیتونن بکنن و وقتی با آمریکا دوست باشن با اسرائیل هم نمیتونن دشمن بشن. هیچ دولتی نیست در دنیا که با آمریکا دوست باشه با اسرائیل دشمن باشه. بنابراین دوستی با آمریکا یعنی دوستی با اسرائیل و این مسخره بازی جنگ با اسرائیل و اسرائیل و از بین بره و اینا هم تمام میشه. آرمان فلسطین این چرت و پرتا هم گذاشته میشه کنار. چرا میگم چرت و پرت؟ به خاطر اینکه این برای مردم فلسطین نیست. ببینید چه بلایی به سر هم مردم فلسطین اومده توی این 40-50 سال گذشته. بنابراین این دولت جمهوری اسلامی دلش برای مردم فلسطین نمیسوزه که ببینید چه اتفاقاتی افتاده اونجا در تمام این 40 خورده ای سال. برای این هستش که این آشوب یعنی یه دلیلی برای آشوب وجود داشته باشه و به اصطلاح اینی که اسرائیل اومده این منطقه رو گرفت و از این حرفا دیگه، از اون داستان‌هایی که 50-60 سال ساختن و به خورد مردم خاورمیانه دادن و همه مردم خاورمیانه رو یه جورایی قطبی کردن و حالا این حرفا که تموم بشه خب مسئله حل میشه دیگه. اسرائیل هم میشه یکی از کشورهای خاورمیانه که کشور اتفاقاً صاحب تکنولوژی است، صاحب ثروت است و میتونه کمک کنه به پیشرفت کل منطقه خاورمیانه. برای همین میتونه نقش بسیار بسیار مفید و خوبی هم داشته باشه در خاورمیانه به جای اینکه اونجا مرکز و کانون جنگ باشه. و از قدیم الایام هم اینجوری بوده. از خیلی خیلی وقت پیش هم این یکی از شهرهای بسیار بسیار مهم این منطقه خاورمیانه شهر اورشلیم هست. شهر تاریخی چند هزار ساله است که در پیشرفت فرهنگ و تمدن کل این منطقه تأثیر بسزایی داشته. بگذاریم از این حرفا و این بعد برگرده به سر جای قبلیش و همین خواستم بگم که بر اساس صحبت‌های خود دونالد ترامپ قرار این مذاکرات در مدت کوتاهی به نتیجه برسه. حالا نتیجهش یا این هستش که ما دست دوستی میدیم با هم یا اینکه اوکی دوست نیستین چند تا بمب میندازیم و تموم میشه. اینجوری آخونده رو از بین میبریم و بعدش دوست میشیم. بریم صحبت بعدیش هم بشنویم با هم. Iran had no money, and Iran behaved so beautifully. And then Biden took all those secondary tariffs and tariffs on. I told China, you can't buy oil. If you buy oil from Iran, China, I told it to President Xi, then we no longer want you to do business with the United States of America. And those ships disappeared from that harbor so quickly. China. Get along great with China. Are the talks with Iran productive? خب این خیلی مسئله مهمی بود. یکی این که گفتش که ایران داشت درست رفتار میکرد تا اینکه بایدن اومد 2 مرتبه بهشون پول داد و 2 مرتبه همین آشوب‌های خاورمیانه شروع شد و بعدم گفتش که دیدم چین داره از اینا نفت میخره. گفتم اگه بخوایم از اینا نفت بخرین دیگه بازار آمریکا رو کلا فراموش کنین و این شد که چین هم جلوی اون
پالایشگاه و کمپانی‌ها رو گرفت که دیگه از ایران نفت نخرن و 2 مرتبه یعنی فشار رو روی ایران بیشتر میکنه، روی جمهوری اسلامی بیشتر میکنه تا اینکه بیان پای میز مذاکره و دقیقاً تن بدن به خواستهای آمریکا. همه صحبت همینه، تن دادن به خواستهای آمریکا یعنی چیه؟ که کلا برنامه هسته‌ای رو کلا درشو ببندن تا اینکه دولت درستابی آدم تو ایران بیاد سر کار، بعدم بره برنامه هسته‌ای داشته باشه. خیلی خوب، ولی نه یه دولت فناتیک خرافاتی که معتقد امام زمان قراره بیاد و بعد اسرائیل از بین. نه، همچین دولتی نمیتونه به بمب هسته‌ای برسه. این یکی و یکی اینم که ما باید با هم دوست بشیم. سفارت آمریکا باید در ایران باز بشه. این به نظر من خواسته مهم دونالد ترامپ هست و بسیار یعنی ظرفیت‌های اقتصادی زیادی در ایران هست و ایران خودش یک پتانسیل بالایی داره برای اینکه کمپانی‌های آمریکایی بتونن ثروت زیادی، کمپانیایی که تا الان محروم بودن از این بازار آمریکا کمتر از بازار ایران، بازار آینده ایران بزرگو میگم، کمتر از بازار آمریکا نیست. ببینید الان قدرت آمریکا به خاطر بازار مصرفی که داره، برای اینه که میتونه تعرفه بذاره و تمام کشورهای دنیا رو به زانو در بیاره. ایران هم چنین پتانسیلی داره. بازار مصرفی ایران هم میتونه به همون قدرت بازار مصرفی آمریکا باشه. وقتی که من میگم ایران یعنی شما از عراق تا قزاقستان حساب کنید. این منطقه که الان گیر جمهوری اسلامی افتاده، چون جمهوری اسلامی روی ایران نشسته و اینجوری داره اینجا آشوب درست میکنه، تو کل این منطقه نمیشه تجارت کرد. نه تو تاجیکستان میشه تجارت کرد، نه تو ازبکستان، نه تو ترکمنستان، نه حتی تو آذربایجان. تمام این منطقه قفل به خاطر جمهوری اسلامی. و جمهوری اسلامی که یعنی این حکومت شرور اهریمنی که از ایران پاک بشه، همه این منطقه آزاد میشه. این درب بازار این منطقه به روی کمپانیای بزرگ باز میشه. این فرصت اقتصادی است به نفع اقتصاد آمریکا و اروپا هستش که نه اون دیپ استیت، چون دیپ استیت فقط داره کمپانی‌ها رو برده گوشه تو چین و هند، از مردم فقیر اونجا سوء استفاده میکنه، بیش از اندازه تولید میشه و اون تولید رو میریزن، مثل سیل میریزن روی آمریکا و اروپا. تمام شرکت‌های داخلی آمریکا و اروپا رو از بین بردن، به نوعی تولیدات از تمام کشورها از بین بردن و تکنولوژی رو بردن اونجا برای اینکه ارزان‌تر بتونن تولید کنن و خلاصه محیط زیست چین و این یعنی به نفع چین هم نیست، این فقط به نفع همون دیپ استیته. مردم چین هم زندگی خیلی عالی ندارن، یا مردم هند یا مردم بنگلادش، و منابع طبیعیشون دارن از بین میبرن، محیط زیستشون دارن. بیشترین صدماتی که محیط زیست میخوره در چین هست، محیط زیستشون دارن از بین میبرن و این بعد یه تعادلی ایجاد بشه در دنیا و به نظر من این یکی از راههای رسیدن به اون تعادل از بین بردن جمهوری اسلامی در ایران هست، اینجوری که من میبینم. به هر حال اینم خواستم فقط بهتون بگم که اینجا هم 2 مرتبه تاکید کرد که چین هم دیگه نمیتونه از ایران نفت بخره و مثل اینکه ظاهرا اخباری هم اومده که مثل که مبادلات به اصطلاح تجارت نفت با بعضی از پالایشگاه‌های چینی هم در حال کنسل شدن هست و این یعنی تضعیف بیشتر جمهوری اسلامی. از اون طرف جمهوری اسلامی هم گفتم جمهوری اسلامی رو شما بچه دیپ استیت بدونید، گوش به فرمان دیپ استیت هست یا دولت در سایه که در آمریکا مستقر هست بخش بزرگش، اروپا رو که از دستشون در آورد. یعنی اروپا رو کلا دور زدن و گفتن که اروپا اصلا لازم نیست توی مذاکره بشه. مذاکره مستقیم یعنی بین آمریکا و جمهوری اسلامی. اروپا هم دیگه واسطه نیستیم مثلا. حالا در عمان مثلا برگزار میشه، چون فعلا در ایران نمیشه برگزار کرد. اما در همین گیروبیس جمهوری اسلامی هم از طریق رسانه‌اش شیطنتایی داره میکنه. حالا مثلا عکس ویتکاف رو انداختن که به دنبال محدود سازی ایرانن، نه اینکه کلا توقف کامل برنامه هسته نیست، میخوام محدود سازی بکنیم. خیلی خب باش محدود سازی، ببینیم چی میشه دیگه. و گفتم یه سری هم از این تحلیلگرانی که همه تحلیلاشون هم تا الان غلط عذاب در من نشستن، نگران اینن که الان کلا میره سر مثلا دونالد ترامپ. اوکی باش، به حرف اونام گوش ندین، نذارین تو دلتون خالی بکنن. و اما
اتفاق بعدی که امروز افتاد این بود که آقای عراقچی رفتش به روسیه و اونجا وارد این مثلا در روسیه اصلا این ازش میپرسم میگم این برای چی اومدی؟ میگه یک نامه‌ای رهبر معظم به اصطلاح خامنه‌ای داده که این به بعد میبرده میداده به پوتین. حالا این نامه رو مثلا داده دست وزیر خارجه که این وزیر خارجه هم جلوی دوربین‌های تلویزیونی بره اونجا پیاده شه بگه من این نامه آوردم از خامنه‌ای. خب اگه واقعا خامنه‌ای پیامی داشته باشه برای پوتین زنگ میزنه بهش باشه حرف میزنه. عهد چوپقلیشا نیستش که بعد من نامه بنویسه واسش. اصلا میگه نامه قرار بده. فکس میکنه براش، ایمیل میکنه بهش. برای چی بعد نامه یعنی میخوام بگم این کار تبلیغاتی رسانه‌ای این کار. اینی که این اومده نامه بر بده به اون. بعید نیستش که یک پیامی برده اونجا این آقای عراقچی و خواسته رو در رو به پوتین بگه که مثلا ما این امکانات مالی رو در اختیارت میذاریم هوایی ما رو داشته باش مثلا یه همچین چیز دیگه. این به اصطلاح سناریوی بدترین حالتش اینه که بعید میدونم که پوتین هم گول جمهوری اسلامی رو بخوره. البته جمهوری اسلامی گفتم همون بخش از همون دیپ استیت هست، همه جور به در دیوار دارن میپرن که این اتفاق نیفته. یعنی جمهوری اسلامی زیر بار یه جوری با ترامپ وارد مذاکره یا مذاکرهشون به نتیجه‌ای نرسه. اتفاقا دیپ استیت یا همون دولت سایه دنبال این هست که جنگ به وجود بیاد، چون جنگ ادامه هرج و مرج است و میتونن موقع توی اون هرج و مرج و جنگ خیلی کاری دیگه بکنن. اتفاق دیگه که افتاد این بود که بازم یه چیز غیر معمول بود که وزیر دفاع عربستان اومد رفت ایران و با این یارو سرلشکر باقری دیدار کرد، به اصطلاح رئیس ستاد کل ارتش جمهوری اسلامی. واقعا همه چیش به همه چیش میاد این جمهوری اسلامی، فرماندهای ارتششن، اینم رئیس ستاد کل ارتششه با نیم وجب قد و خلاصه اینجوری دیگه. و این دیدار هم اینجوری برگزار شد و این غیر معمول بود. این دیداری که بین وزیر خارجه وزیر دفاع عربستان، که حالا بعضیا گفتن که یعنی خبرهای اومد بیرون تو این کانال تلگرامی دیدم که صحبت این بود که مثلا یه هیئت از آمریکایی هم همراه این وزیر دفاع عربستان اومدن به ایران و بعید نیستش که رفتن مثلا بازرسی کرده باشن از یه سری از بیس‌های نظامی یا اینکه رو در رو با نیروهای نظامی ایران، همونجور که هایزر سال 57 اومد تو ایران. بعید نیستش که این هم یه چیز شبیه به اون باشه، برای اینکه من حدسم اینه که در نهایت جمهوری اسلامی بعد هر چه زودتر تصمیم بگیره که خامنه‌ای بذارن کنار و از شر آخوندا برای همیشه خلاص بشن، خلاص کنن مردم ایران رو حتی، و بتونن که جلوی اون جنگ رو بگیرن. جنگ که اگر اینا به توافق نرسن به اون جنگ میرسه، چون اونا همینجوری دارن با مفکناشون رو میبرن اونجا نشون میدن تو این رسانه‌ها که این B2 این B1 این نمیدونم B52 این با مفکنهای مختلفی میارن اونجا پرواز میدن که اینا هستن، اون ناوای هواپیما برام اونجا نشستن و اگر قرار جنگ بشه جنگ وحشتناکی در کار و قربانیان اولش هم همین بسیجیان دو عالم و این فرمانده‌های مجیزگو و ارزشی جمهوری اسلامی هستن. اینا اولین کسانی هستن که قربانی میشن و بعدم خود آخوندا همه تجارتخونه‌های چند میلیارد دلاریشون از دست میدن به سرعت و این خطرناکی براشون. جوری که میتونن جلوی اینا رو بگیرن اینه که بیان الان دست بدن، گردنشون رو کج کنن، دست بدن، قرار و تن بدن به اینکه سفارت آمریکا تو ایران باز شه و از این راه اون موقع خیلی از مسائل حل میشه. و اینی که حالا بعدن کی در ایران سر کار میاد تو قدرت میاد، اینو به نظر من مردم ایران میتونن تعیین بکنن. اما یک مسئله دیگه این هستش که موضوعی که باید واقعا بهش به عنوان ایرانی توجه بکنیم این هستش که خب الان شرایط ببینید دلار که هول و هوش 100,000 تومنه و وضعیت سیاسی هم که اینجوری به هم ریخته است. اپوزیسیون اون هم که اصلا
شوته واقعا، یعنی دنبال لشکرکشی خیابانی هستن. هنوز اینا بگن جمعیت ما بیشتر، اونا بگن نه جمعیت ما بیشتر، اینا اونا رو بکوبن. اصلا انگار اصلا وصل نیستن به این ایران، اصلا نمیبینن که تو ایران داره چه اتفاقی میفته. بنابراین اینم که به کنار، و وضعیت اقتصادی مردم ایران به شدت خراب هست، تحت فشار هستن. نارضایتی از جمهوری اسلامی در بالاترین سطح خودش هست. فقط چیزی که روی سرمایه گذاری کرده جمهوری اسلامی و کلا این جریانی که دشمن مردم ایران و دشمن ایران هست، این هستش که مردم ایران رو ناامید کنه، مردم ایران رو تحقیر کنه و بگه شما نمیتونین و تن بدین به یک آینده وحشتناکی که در انتظارتون هست و از ایران هم جداشون میکنه. در مثلا میگم فردوسی نجات پرست بوده، کوروش بردهدار بوده، از این حرفا دیگه. یه جورایی اون هویت ایرانی رو میخوام بگیرن از مردم ایرانی، بگن شما اصلا ایرانی نیستی، شما کردی، شما بلوچی، شما ایرانی نیستی، شما نمیدونم ترکی، ایرانی نیستی. این ایران هم میخوام بگیرن از مردم مختلف ایران. برای چی؟ برای اینکه بتونن برن منابع ایران بدزدن، راحت از بین ببرن. یعنی اینا در اون راستاست، چون وقتی مردم ایران به هم میچسبن متحد میشن، موقع در برابر هر دشمنی به پیروزی میرسه. هیچ دشمنی از پسشون بر نمیاد. این اختلاف هست که ضعیف میکنه، هر ملتی رو ضعیف میکنه. و مردم ایران، مردم تاریخی ایران که هزاران سال اینجا اسمش ایران، هزاران سال این مردم با این فرهنگ دارن زندگی میکنن. شوخی نیست. زبونی که الان ما داریم با هم صحبت میکنیم، زبونی که من الان دارم باهاش صحبت میکنم و شما میفهمین، 1000 سال مردم ایران دارن به این زبون با هم دیگه حرف میزنن. هیچ زبونی در دنیا نیست، نه ژاپنی، نه چینی، نه ترکی، نه انگلیسی، نه فرانسوی، هیچ کدوم 1000 سال قدمت ندارن. بریم ببینین. یعنی شما یه متن فرانسوی 500 سال پیش اگه بریم باز کنین، هیچ فرانسوی هیچی ازش نمیفهم. حتی متن انگلیسی 300 سال پیش هیچ انگلیسی و هیچ آمریکایی انگلیسی زبانی چیزی ازش نمیفهمه. ولی ما شاهنامه فردوسی مال 1000 سال پیش میخونیم و میفهمیم. این معجزه، این قدرت این زبانه. یعنی میخوام بهتون بگم که ما چی داریم و بعد قدرشو بدونیم. گنج ما اینه. گنج ما کوه نور دریای نور است. گنج ما این فرهنگ است، این زبان است. به هر حال اون چیزی که داره روش سرمایه گذاری میشه روی ناامید کردن مردم ایران و اون چیزی که باعث پیروزی ما میشه و میتونه تمام روند این مذاکرات رو به نفع ما مردم ایران، به نفع ایران تمام بکنه، اینه که ما بلند شیم، رو پامون وایسیم، ما باور کنیم که وجود داریم، هستیم و میتونیم اثر داشته باشیم. ما باید بلند شیم، وایسیم و بیایم پامون بزنیم رو پله اول، بعد به پله دوم فکر کنیم. پله اول نابودی جمهوری اسلامیه. وقتی که یعنی شما فکر کنید مثلا اون اتفاقاتی که سال 2401 سال در جنبش مهسا امینی یا زن زندگی آزادی در ایران رخ داد، اگه الان در جریان بود، وضعیت جمهوری اسلامی در این مذاکرات چجوری بود؟ چقدر جمهوری اسلامی زودتر راضی میشد به شرایط آمریکا، به شرایط این دولت جدید آمریکا. بنابراین ما باید اون شرایط رو 2 مرتبه به وجود بیاریم با توجه به تجربیاتی که در اون سالها داشتیم. در ضمن هم در نظر داشته باشین که دیگه نه هشت شعبی هست، نه حزب الله لبنان هست، نه حوثی‌های یمن هست، هیچ کس نیستش که هیچ نیروی نیابتی نیستش که به کمک جمهوری اسلامی بیاد. از طرفی نیروهای نظامی هم فاصله شون با جمهوری اسلامی، با آخوندهای حاکم، با آخوندهای فاسدی که بهشون حکومت میکنن بیشتر از همیشه است. بنابراین حرکتی که امروز مردم ایران شما انجام بدین خیلی موثرتر از حرکتی که 2 سال پیش 3 سال پیش انجام دادین. اما ضعف هایی داشت اون حرکت. اینی که مثلا ما فرض کنیم محل محور کوچه خیابونی بخوایم تظاهراتی یا اعتراضاتی انجام بدیم، خب قابل سرکوب شدن هست، به راحتی میشه کنترلش کرد. ولی اگر سیل جمعیت حرکت کنه و بیاد به طرف بیت ضحاک و ما شاهد یک جمعیت چند 10,000 نفری حتی باشیم، اولا به سرعت اون جمعیت چند 10,000 نفری تبدیل به جمعیت چند 100,000 نفری، بلکه چند میلیونی میشه. با توجه به اینکه 13-14 میلیون نفر آدم توی تهران دارن زندگی میکنن، روزانه میلیون ها ایرانی
تهرانی توی شهر تهران دارن این ور اون ور میشن. کافیه که فقط اینا فرمونشون رو بچرخونن به یه طرف، همه اون اتوبان هایی که باید توش ترافیک بشه رو فقط با حضور در اون اتوبان ها میشه ترافیک ایجاد کرد و جلوی حمل و نقل نیروهای امنیتی به مرکز اصلی و مرکزی شهر رو گرفت از طریق ایجاد ترافیک در همه اتوبان ها. در اپوزیتک 6 اینا رو قشنگ من توضیح دادم با شکل نقشه و اسم بردن از تمام خیابونا. و بعدم مرکز اصلی، مرکز نمادین جمهوری اسلامی، این بیت ضحاک است، میدون پاستور و همون خیابون‌های اطرافش هست و کافیه فقط اونجا پر از جمعیت بشه. من اون بار حساب کردم با 250,000 نفر آدم تمام اون منطقه پر از آدم میشه و این تأثیر روانی که داره هم روی مذاکره کننده ها، هم روی خود نیروهای نظامی، هم روی خود سران جمهوری اسلامی، برای اینکه زودتر شرشون رو کم کنن از این کشور و فرار کنن برن. اینا همشون یادتون باشه همشون در این کشورهای اروپایی، استرالیا، کانادا اینا بچه‌هاشون رو فرستادن، خونه ها ویله هاشون دارن و وقتی که ببینن اوضاع پس و خرابه زود در میرن وای نمیسن تو ایران. و این اتفاق میتونه بیفته به شرط اینکه ما حضور داشته باشیم، ما این کار رو انجام بدیم. حالا از کجا شما ممکنه الان داری نگاه می‌کنی میگی من چی کار کنم؟ کاری که شما میتونی بکنی اینه که یک، امید داشته باش. دو، با دوستانت، با اعضای خانوادت، با اون کسانی که بهشون مطمئنی، میدونی که اینا مثلا رژیمی نیستن، ربطی به جمهوری اسلامی نداره، با همین دوستانت، بالاخره 4 تا دوست نزدیک داری، این مسئله رو مطرح کن و بهشون بگو که ما از این راه میتونیم یه صندلی بذاریم سر میز مذاکرات. اون موقع توی این مذاکرات ما هم میشیم یکی از آپشن‌ها، ما هم رو میز مذاکراتیم. به جای اینکه بمب افکن بیتو رو میز مذاکرات بشه، مردم ایران میان رو میز مذاکرات، شما میایین، خواسته شما میاد و مطمئناً جنگ رو از ایران دور میکنه حضور شما در خیابون. و فقط همین مسئله رو مطرح کن با دوستانت و از اونها بخوای که همین کار رو انجام بدن. این مسئله مهمه، مسئله مرگ و زندگیه، مسئله مهمترین اتفاقی که الان برای کشور ما میفته از نظر تاریخی. این تاریخ این کشور کهنسال چند هزار ساله یکی از روزهای مهم، هفته‌های مهم رو داره سپری میکنه و الان نقش شما یک نقش تاریخی هست در تاریخ ایران. برای همین رو خودتون حساب کنین، به خودتون باور داشته باشین، بدونین که شما میتونید تاریخ ایران رو، یک کشور کهنسالی مثل ایران رو میتونید تغییر بدین، میتونید تغییر مثبت بدین، میتونید ببرینش به طرف یک آینده بسیار روشن و زیبا. برای همین فقط همین کار رو باید بکنین، فقط باید این موضوع رو مطرح کنین با بقیه دوستانتون، چه در خارج چه در داخل. مخصوصا اگه در خارج هستین، به جای اینکه وقتتون رو تلف کنین با این اپوزیسیون شوت، من فقط میگم شوتن واقعا، گیج که اصلا نمیفهمن چه خبر تو ایران، به جای اینکه وقتتون با اینا تلف کنین، فقط با هموطنان دیگه‌تون، با بقیه ایرانیانی که میشناسین راجع به این موضوع صحبت بکنین و اونها رو، بالاخره هر کسی یه عده‌ای و یه سری دوست و رفیق فامیل تو ایران داره، تلفن میزنی، مسیج میزنی، بهشون بگو این موضوع رو مطلعشون کن. یعنی شما میتونی نقششو، شما حتی 2 نفر دیگر رو آگاه بکنی، اونا میرن 2 نفر دیگر رو آگاه میکنن و ما در این مدت کوتاهی میرسیم به اون جمعیت میلیونی و همزمان به تهران، شهرهای دیگه هم وقتی که بیان تو خیابون، موقع قضیه عوض میشه، مسئله عوض میشه. ما اول باید این گفتمان رو همگانی کنیم، یعنی همه مردم وقتی میان تو صف نونوایی، تو صف گوشت، تو صف مرغ، تو تاکسی، راجع به این موضوع حرف بزنیم، اینکه کی ما قراره بریم تو خیابون، کی ما میتونیم بیایم سر میز مذاکرات بشینیم، از این راه که حضور داشتیم، حضورمون نشون بدیم، به دنیا نشون بدیم که ما هستیم. همونطور که در همون 3 سال پیش در جریان جنبش مهسا امینی این کاری کردیم و همه دنیا یه دفعه با اینکه تمام رسانه‌های دنیا سعی می‌کردن ایگنور کنن، هیچی حرفی نزنن، ولی ایرانیان با حضورشون به دنیا نشون دادن که داستان چیز دیگه، مردم ایران جای دیگه‌ای واسن، دختران ایران چقدر شجاع هستن، جوانان ایران چقدر زیبا هستن، چقدر شجاع هستن و چی میخوان. و ما این کارو میتونیم یه بار دیگه انجام بدیم و این بار
با تکیه بر اون تجربیات قبلی دیگه میدونیم باید چی کار کنیم. ما فقط یک جمعیت میلیونی میخوایم، جمعیت چند صد هزار نفری میخوایم در خیابونهای تهران و خیابونهای شهرهای دیگه. این فیلم ها و ویدیوهاشو لازم داریم برای اینکه نتیجه مذاکرات ما تعیین کنیم که چی میشه. و ما در حقیقت به جمهوری اسلامی وادار میکنیم، جمهوری اسلامی رو که دست از حماقت و بلاهت برداره و ایران رو به طرف جنگ نبره و در نهایت هم دیزالو میشه این حکومت. وقتی که سفارت آمریکا تو ایران باشه، رابطه آمریکا و ایران دوستانه بشه، یعنی رابطه ایران و جهان دوستانه میشه و تمام ویژه‌خواری ها و فسادها کمرش میشکنه. میتونم اینجوری بهتون بگم، نه اینکه یه روز از بین میره، ولی کمرش میشکنه. و این به شما ربط داره. شما میتونی تأثیر داشته باشید تو این کار. از همین الان با هموطنای دیگه صحبت کن و اونها رو متقاعد کن که اونها هم همین کار بکنن. اونها هم برن با بقیه صحبت بکنن که چیکار کنیم که یه روز ما باید بریم تو خیابون و یک سیل جمعیت چند صد هزار نفری را بندازیم به طرف بیت ضحاک تو خیابونای تهران و شهرهای دیگه. شهرهای دیگه هم قبلا صحبت کردیم و برنامه‌های زیادی داشتیم. تو شهرهای دیگه ما دیدیم تو جنبش مهسا امینی مردم رفتن چندین فرمانداری تو شهرهای دیگه، مخصوصا تو شهرهای شمالی کشور رفتن تسخیر کردن و نتیجه دادن تسخیر فرمانداری این سقوط اون شهر و 2 مرتبه سقوط سیاسیش منظورمه و 2 مرتبه این اتفاق میتونه تکرار بشه و وقتی همزمان در همه شهرها اتفاق بیفته مطمئنا سیستم حاکم یک زلزله سیاسی درش میشه. یعنی یا سقوط میکنه یا اینکه به طور کلی اون افرادش تغییرات بنیادی تکون میخورن، جابجا میشن. ما آدم هایی که توانایی مدیریت دارن، آدم هایی که سالمن، خوشدلن، کشورشون دوست دارن و توانایی این کار دارن رو کم نداریم تو کشورمون. پر از مهندسای درجه 1 هست، پر از دکترهای درجه 1 هست همین ایران ما. با توجه بعد از تمام فرار مغزها و اینکه بسیاری ازشون رفتن بیرون، ولی یه عالمه ما الان استاد دانشگاه درجه 1 داریم تو ایران، یه عالمه مهندس درجه 1 داریم، یه عالمه دکتر درجه 1. همینا قراره کشور رو بچرخونن. همینا هستن که میتونن بیان، یعنی وقتی که اون دزدا فرار کردن اینا میان جاهاشون رو میگیرن و راهش از همینجاست، از همین که ما حضور داشته باشیم، ما بیایم و با هم حرف بزنیم، امیدوار باشیم، روی پامون وایسیم تا بتونیم پامون بزنیم رو پله اول و بعدم تعیین حکومت بعدی و اینا میشه پله‌های بعدی. ولی اول ما باید پامون رو پله اول بذاریم، اول باید بلند شیم، وایسیم، از اینکه بیافتیم رو زمین و منتظر باشیم یه کس دیگه یه کاری برای ما بکنه، یه امام زمانی، ترامپ بیاد، اون یکی بیاد، آمریکایی‌ها بیان یه کاری نه، ما خودمون باید بلند شیم رو پامون اول وایسیم و بعد اون موقع بقیه این سیاستمداران قدرتمند دنیا مثل ترامپ و غیر و ذالک اونا با احترام به ما نگاه میکنن وقتی که ما بلند شیم وایسیم. شما یک کنار خیابون یک کسی آدم بدبختی رو ببینی کنار خیابون افتاده و با دستش دراز کرده از شما کمک میخواد، یه جور نگاهش کن، ولی اگه بلند شه وایسا با شما صحبت کنه بگی من کمک لازم دارم، یه جور دیگه روش حساب میکنی، یه جور دیگه باش برخورد میکنی و اینم دقیقاً همونه. شما بعد اول بلند شین وایسین رو پاتون. چه جوری از همین راه با امید داشتن، ما خوشبختانه ما این فرهنگ ایران رو داریم، این ایرانگرایی رو داریم که الان جوان‌ها رفتن به اون طرف. این خیلی مهمه، خیلی اتفاق مهم و کلیدیه که تو این 7-8 سال گذشته افتاده. حتی تو این یعنی هر چیزی داریم میریم جلوتر، بیشتر و قوی‌تر هم داره میشه و اینه که به ما اون اعتماد به نفس که لازم داریم داده و فقط کافیه بلند شیم رو پام وایسیم. همین. سپاسگزارم از توجهتون. تا دیداری بعد. بدرود.